سلام. توی این ویدیو درباره 2 قسمت ابتدایی سریال دارک متر یا ماده تاریک صحبت میکنیم. اول نظریه جعبه یا گربه شرودینگر رو به زبان ساده توضیح میدم و رابطش با جهان موازی و سریال. بعد یک سری نکات مخفی جذاب درباره سریال و اتفاقایی که توی 2 اپیزود اول افتاد میگم. بعد درباره مسئله زمان در سریال صحبت میکنم و در انتها درباره لایه مفهومی 2 قسمت اول و اون چیزی که سریال میخواد بگه حرف میزنم. اپل تیوی برگشته با سریالی که میتونه یکی از موفق ترین تجربه های سالهای اخیرش باشه. سیاست های کلی اپل تیوی توی این چند سال یک خط مشی واحد رو دنبال میکنه. سریال های درام فانتزی و علمی و تخیلی که به موضوعات اخلاقی و انسانی میپردازن، مثل تد لاسو، سایلو و حالا دارک متر یا ماده تاریک که در زیر لایه های علمی و هیجان انگیزش یک مفهوم خیلی عمیق انسانی و اخلاقی رو روایت میکنه. این خط مشی اپل تیوی واقعا قابل ستایشه که چطور داره با سریال هاش حال آدم ها رو بهتر میکنه و حداقل اونا رو برای آدم بهتر شدن و زندگی بهتر داشتن به فکر فرو میبره. فرض رو بر این میگیریم که شما 2 اپیزود اول رو دیدید و داستان رو میدونید. پس میریم سراغ نکته های ریزتر و لایه های اخلاقی تر. گربه شرودینگر یک نظریه فکریه که گاهی به اسم نظریه پارادوکس میشناسنش. از دل یک مکالمه علمی بین اینشتین و آقای شرودینگر در اومد. به زبون خیلی ساده اینه که یک گربه و یک محفظه یک گاز سمی وجود داره که به صورت کاملا شانسی 50-50 ممکنه گاز سمی منتشر بشه یا نشه. اگر گاز سمی منتشر بشه اون گربه میمیره و اگر گاز سمی منتشر نشه اون گربه زنده است. یعنی تا وقتی ما در محفظه رو باز نکردیم نمیدونیم گربه اون تو زنده است یا مرده. اما اگه در جعبه رو باز کنیم در لحظه میفهمیم بالاخره که آیا اون گربه توسط گاز سمی کشته شده یا نشده. خیلی ساده است نه؟ اما بذاریم به زبان ساده ارتباط این آزمایش رو با جهان موازی بگم تا بهتر متوجه بشید. قبل از باز شدن در جعبه 50% احتمال زنده بودن و 50% احتمال مرگ گربه وجود داره. اما فیزیک کوانتومی و فیزیک پیش از طرح این سوال درباره احتمال حرفی نداشته بزنه. نمیتونست بگه نصف گربه مرده یا زنده است یا گربه نصف مرده یا زنده است. فیزیکدان‌ها باید با قطعیت درباره یک موضوع حرف بزنن. پس در محفظه رو باز میکنن و با قطعیت میگن که گربه مرده است یا زنده است. پس بعد از این سوال ما که نه دانشمندا به این فکر کردن که چرا ما فقط یک حالت قطعی در جهان داریم و همه چیز رو باید در یک حالت قطعی ببینیم. بعد رفتن سراغ یک آزمایش دیگه و دیدن وای درسته، چیزی به اسم عدم قطعیت هم وجود داره. یعنی چی؟ اون آزمایش این بود که یک نور رو از یک روزنه عبور دادن، دیدن روی دیوار یک شعاع نوری میفته. میدونین اشکال چیه؟ نور از ذرات فوتون تشکیل شده. ذرات باید وقتی از روزنه عبور میکنن مثل لیزر مستقیم صاف یک نقطه تشکیل بدن روی دیوار، اما پخش میشن. تا اومدن ببینن بعد از روزنه چه اتفاقی افتاده که نور پخش شده، نور صاف شد. هر جور که خواستن نگاه کنن به نور بلافاصله خط صاف میشد. سوال اینجاست که اون بی نهایت پرتو دیگه کجا میرن تا ما نور رو میبینیم؟ سوال بزرگتر اینجاست. نور رفتارش عوض میشه و تبدیل به یک پرتو میشه یا این عملکرد چشم و ذهن و عقل ماست که فقط یک پرتو از بی نهایت رو میتونه ببینه؟ و جواب این سوال همون چیزیه که نظریه جهانهای موازی رو توضیح میده. بی نهایت از ما وجود داره، ما فقط یکیشو میتونیم ببینیم. سریال از این بستر نظریه فیزیکی استفاده میکنه تا داستانش رو بگه. اینکه 2 تا 3 تا یا بی نهایت از ما وجود داره و همزمان داره زندگی میکنه. هر لحظه از زندگی شما در یک محفظه رو باز میکنید و این اسمش انتخابه و وقتی در رو باز کردید فقط یک نسخه قطعی از خودتون رو میتونید ببینید. ممکنه اگه انتخاب کنید در رو دیرتر یا زودتر باز کنید یک نسخه دیگه از شما وجود داشته باشه. در دنیای جیسون 1 تابلوی مشروب فروشی قرمز بود و اون توی دنیای جیسون 2 سبز بود. این یک انتخاب متفاوت از صاحب اون بار بوده به همین سادگی.
اما نکته مهم تقابل دو دنیا با دو رنگ قرمز و سبزه. این تقابل رو توی تابلوهای رو دیوار شرکت جیسون 2 هم میبینیم. البته مجسمه‌هایی که صورت‌های یکسان دارن یا در واقع 3 نسخه از یک صورت و حتی شماره پلاکی که 2 عدد 4 کنار هم تشکیل شده. آیا در ادامه ما با نسخه‌های بیشتری از جیسون روبرو میشیم؟ Sometimes we ask ourselves the big questions. Who am I? Who could I be? Who might I have been if the Bulls had defeated the Pistons in the 1990 conference final? Just asking. We all know our lives are marked by the choices that we make. شاید هنوز خیلی پررنگ نباشه، اما کاشت‌های پنهانی از مسئله زمان هم توی 2 اپیزود اول وجود داشت. مثلا برای جیسون 1 تمام این تغییرات دنیا فقط در یک شب اتفاق افتاده، اما جیسون 2 14 ماه توی این وضعیت بوده. یا وقتی جیسون 2 در حال تعقیب زندگی جیسون 1 بود، شبی که قرار شد اونو بدزده روز 5 شنبه نوشت، اما توی دنیای جیسون 1 اون روز 4 شنبه است. یا روز برگزاری نمایشگاه دانیلا 3 اکتبر، اما توی تاریخ‌های تلفن می‌بینیم که اون روز. پس باید منتظر رد پای زمان هم توی اپیزودهای بعدی باشیم. You said you needed time to think about it. Dad, I remember. And then the next day you came to my apartment and you said that you were busy with your research. You said that the next year of your life would be spent in a clean room. And then I deserve better. اما این نسخه جیسون 2 که ماحصل انتخاب یک زندگی دیگه است که 15 سال پیش اتفاق افتاده، کی به وجود میاد؟ وقتی که جیسون 1 به جایزه رفیقش حسادت میکنه. حس میکنه باید اون جایزه رو میبرد. از انتخابش پشیمون نیست، اما حسرت داشتن اون زندگی هم میخوره. از طرف دیگه جیسون 2 چرا به جهان جیسون 1 اومده؟ اون هم به خاطر حسرت. به خاطر اینکه پشیمونه که چرا به جای داشتن عشق دانیلا، علم و اون شرکت عجیب رو انتخاب کرد که با کارمنداش شبیه گروگان و اسیر رفتار میکنن و همه آدما توی اون دنیا شبیه به رباتن. هر انتخابی پشت سرش حسرت از دست دادن و روبروش لذت به دست آوردنه. چیزی که باید یاد بگیریم. راستی شما هم میتونید انتخاب کنین که سینما چی رو دنبال کنید یا نه.